رازش چیه؟ داستان چیه؟ بگو به ما بدونیم. درود و سلام و عرض ادب و احترام به کانال خودتون یعنی نوت فیلم. خوش آمدید. بله اینجا همون کانال نوت فیلم هست با یه حال و هوا و فضای دیگری که قرار نیست این دکورم از این به بعد زیاد ببینید. همین هم قراره هی عوض شه. آقا از این به بعد عوض میشیم کلا. بلاگ که داریم، آنباکسینگ که داریم، تحلیل موسیقی که داریم، نقد و بررسی فیلم و سریال هم داریم، اخبار روز داریم، سلامتی داریم، ورزش هر چی بخوای داریم. گفتم که آقا تو اون برنامه که این بالا میتونید مشاهده کنید از این به بعد روند کانال ما بر طبق گفته های شما خواهد بود و بر طبق کامنت هایی که میگیریم. خیلی خلاصه و سریع برم سراغ اصل مطلب. در این برنامه من تنهایی اومدم که باهاتون صحبت کنم راجع به زندگی سالمی که توی کامنت های برنامه قبل درخواستتون این بود. یعنی ما چند تا اولویت گذاشتیم، شما گفتید اول با این شروع کنیم که در کنارش ولاگ خواهیم داشت از کشوری که فعلا هستیم داخلش، ترکیه، قیمت‌ها، شرایط زندگی، چگونگی گرفتن گواهینامه، اقامت، همه هر چی دوست دارید از ما بپرسید. در چند روز آینده میریم از قیمت‌های مختلف هم براتون یه ولاگ خواهیم گرفت. عرضم به حضورتون کشوری که خواهیم رفت، شهری که الان هستیم در ترکیه، شهری که خواهیم رفت در کشور سومی که می‌خوایم بهش ملحق بشیم، به عنوان اقامت دائم خواهیم رفت و غیره. از همه اینا بگذاریم. زندگی سالم چی شد که من از این تبدیل به این شدم؟ رازش چیه؟ داستان چیه؟ بگو به ما بدونیم. سوال خیلیاتون بوده از گذشته تا الان. امیدوارم که بتونم در قالب یک برنامه جمعش کنم. فکر نمی کنم تا جایی که بتونم. آقا چند تا فاکتور مهمه دیگه در موفقیت. حالا اصلا کاری نداریم با وزن کم کردن، بیام راجع به موفقیت صحبت کنم. چند تا فاکتور مهمه دیگه، تلاش و پشتکار و دیسیپلین که به نظر من مهمترینش دیسیپلین هست. یعنی چی؟ خلاصه داستان اینه که شما به صورت مداوم یک کاری رو انجام بدی. یعنی مثلا اگر قراره از خواب بلند شی و مطالعه یک درسی رو داشته باشی، هر روز این کار رو انجام بدی، حتی روزی که حس و حالش نیست، نیاز به موتیویشن یا انگیزه نداشته باشی. چرا؟ چون اون آدمایی که منتظر انگیزن یا منتظر دلیلی بر انجام یک کار، یه دلیلی هستن که یک کاری رو انجام بدن، بهتره بگم منتظر کاتالیزور هستن، آدمای موفقی نخواهند بود. این از من به شما نصیحت. ببین اگر دوست دارید در یک زمینه موفق بشید، لزوما باید تکرار داشته باشید توی اون کار. این خیلی مهمه. حالا توی زمینه لاغریه، توی زمینه تحصیلیه، توی زمینه مهاجرتیه، توی زمینه مطالعه است، توی زمینه ورزشه. استمرار و داشتن دیسیپلین خیلی مهمه که هیچ چیزی جلوی شما رو در جهت رسیدن به اون هدفی که دارید نگیره. حالا این هدف‌ها هرچی کوچیک‌تر باشه خیلی بهتره. آقا من هر کاری توی زندگیم تا الان، چون دیگه با هم خیلی خودمونی‌تر هستیم، میگم بهتون هر کاری توی زندگیم تا الان دوست داشتم و اراده کردم، با تلاش و پشتکار بهش رسیده بودم، الا زمینه لاغری و زندگی سالم. خیلی تلاش میکردم، نمیشد، واقعا نمیشد. شمایی که داری این ویدیو رو میبینی، آقا سخته، بله خیلی شاید فکر کنی سخته، ولی به خدا راحت تر از اون چیزیه که اصلا تصورش رو میکنی. برسیم به اینجایی که منی که تایم کاریم به شکلی بود که خب ساعتهای طولانی سر کار بودم، تایم استراحت نداشتم، تایم ورزش نداشتم و تنها چیزی که از لحاظ روانی من رو آروم میکرد خوردن چیزهای جانک فود یا همون غذاهای فست فودی و آتشخال خودمون به اضافه کشیدن سیگار بود. یعنی این دو تا چیز فقط چیزی بود که من رو آروم میکرد، تسکین میداد. شاید شمایی که الان دارید میبینید بگی من هم همینطورم. بله خیلی ها همین شکلی هست. با توجه به شرایط زندگی که داشتم نیاز به یک کاتالیزور داشتم. حالا این کاتالیزوره تو خیلی ها عمل اسلیو معده است، توی خیلی ها انجام دادن ورزشه، توی خیلی ها مراجعه به دکتر تغذیه است و همه رو زیر و رو کردم، رسیدم به عمل بوتاکس معده. توی عمل اسلیو معده تقریبا 80 الی 85% معده شما بریده میشه، به اضافه اون بخشی که مربوط به غده گرسنگی هست، در واقع اون بخشی که دستور میده به هیپوفیز مغز که من گرسنم هست.
توی عمل بوتاکس معده اگر پیش دکتر خوبی انجام بدید میاد اون 85% معده رو که توی عمل جراحی بریده میشه رو از کار میندازه. یعنی شما دیگه نیاز نیستش که اون معده رو از بین ببری و تا آخر اون معده نداشته باشی یا بری زیر تیغ جراحی. توسط این عمل و از طریق آندوسکوپی که انجام میشه میتونید برید تحقیق انجام بدید راجبش. با سوزن سم بوتاکس رو وارد معده میکنه. سم بوتاکس چیه؟ برای صورت میزنیم خیلی آمون چین و چروک و این داستانا. در واقع عضله اون قسمت فلج میشه توسط سم بوتاکس که این موقتی است. یعنی شما برای صورت، برای لب، برای هر جا که میرید میزنید، پیشونی معمولا آقایون میگن آقا 4 الی 6 ماه دوره داره. برای معده هم همینطور از 4 الی 6 ماه، ولی خب یک سری چیزها باید رعایت شه. مثلا نوشیدنی‌های گرم نباید خورده شه و یک سری داروهایی که در کنارش نیاز. اما آیا میتونید برید تحقیق کنید با بوتاکس معده میشود مثل من 50 الی 55 کیلو لاغر شد در فقط 5 ماه؟ نه، نمیشه. یعنی هر جوره تحقیق کنید، با پزشک صحبت کنید، تحقیقات لازم رو انجام بدید، نشدنی هست. نهایت بتونید 15 الی 20 کیلو بیاید. اما گفتم دیسیپلین دیگه خیلی مهم. ببین شما، من به این نتیجه رسیدم برای چی نرفتم عمل اسلیو معده انجام بدم، کما اینکه خیلی از آشنایان و دوریوری های من انجام داده بودند، خیلی ها که الان دارن این ویدیو رو میبینن و راضی هم بودن. اما در اونها هم بازگشت دیدم از لحاظ وزن. چرا؟ چون به این نتیجه رسیدم که شما هر کاری بکنی تا زمانی که سبک زندگی تو عوض نکنی نمیتونی موفق باشی. همه جوره، توی هر زمینه‌ای، چه بسا توی زمینه کاهش وزن خیلی بیشتر. من اینجا رو نگاه میکنم، نوتی چیزی بر نداشتم و میخوام تصویرم رو دارم نگاه میکنم، مطمئن شم که ضبط قطع نمیشه. عرضم بهتون که اینو تا اینجا داشته باشید. این شد یک کاتالیزور. یعنی من اولین چیزی که مهم بود برام اشتها بود و کم کم از دست دادم. از غذا خوردن کم کم بدم اومد. حالا چرا؟ اوایل سخت بود. بچه‌ها، رفقا، عزیزای من، مهمترین چیزی که در روند تغییر زندگی در جهت سالم خوری و کاهش وزن مهم هست، از نظر من که تجربه این کار رو داشتم، قند هست. قند در چشم میشه آب مروارید، قند در شکم میشه معده درد، دل درد، قند در عضله میشه از بین رفتن عضله، قند در دندان میشه پوسیدگی دندان، قند در قلب امراض و مریضی های قلبی. ببین قند در هر چی عضوی از بدن باعث مریضیه. اصلا عامل بدبختی ماها قند هست. حالا این قند رو خیلیاتون میدونید، قندهای ساده مثل قند و شکر و اینها، قندهای دیگری مثل کربوهیدرات‌های ساده مثل نون سفید، آرد سفید، ماکارونی، همه اینهایی که توش قند داره. یک سری قندها هم هست مثلا قند شیر، قند میوه. اونها باز قابل قبول تره ولی باید تا حد متعادلی مصرف شه که راجبش میگم. اما 14 روز حذف قند داشته باشیم. آقا 14 روز به طور کلی از زندگیتون قند رو حذف کنید. در روزهای اول سخته. چرا؟ چون این سطح انسولین خون بدن میاد پایین. چی میشه؟ گرسنت میشه. وقتی میاد پایین گرسنت. دیدید یه چیزی میخورید میگی فشارم افتاد؟ بعد چیکار میکنیم؟ روش خرما میخوریم، عسل میخوریم، فکر میکنیم فشارمون رفته بالا، الان خوب شدیم. بابا وقتی اون قند میاد پایین، وقتی انسولین، سطح انسولین خون میاد پایین، شما با اون خرمای، با اون عسل میبریش بالا، ولی فقط لحظه‌ای بردیش بالا. حالا چه کاری کردی؟ باعث شدی اون اضافه قنده تبدیل به چربی شه توی کبد. خب چرا این کارو کنی؟ اگر تحمل میکردی، اگر 2 لیوان آب میخوردی، اگر میذاشتی نیم ساعت ازش میگذشت، چی میشد؟ بدنت به جای قند میرفت سراغ چربیا، اصلا لاغر میشدی. میدونستی؟ حالا این 14 روز حذف قند رو اگر دوست داشتید براش یه ویدیوی جدا میسازم از پیج آقای بابک جمالیان که این پایین میذارم آیدیشونو. من این حذف قند رو یاد گرفتم، به نظرم اصولی ترین نوعش در پیج ایشون بود و خب این 14 روز حذف قند به طور کل خیلی چیزها رو عوض کرد. اما تا اینجا داشته باشید که اون در واقع بوتاکس معده یک کاتالیزور بوده. فقط بوتاکس معده، حذف قند، یه استاپ داشته باشیم، استراحت کنیم، ببینیم بقیه داستان چی میشه. ممنون میشم اگه لایک و سابسکرایب هم بکنید وسط اگه دوست داشتید، یا ویدیو رو با دوستانتون که واقعا دچار این مشکل هستن و معضل هستن به اشتراک بگذارید.
آقا رسیدیم به این مرحله که من بوتاکس کردم به عنوان کاتالیزور دارم ازش استفاده میکنم. اشتهای اولیه‌مو گرفت، یک استارتری شد برای شروع زندگی جدیدم و حذف قندی که روزهای اول واقعا فشار منو مینداخت، ولی بعد تبدیل شد به اینکه این گرسنگی کم میشه، انسولین داخل خون بالا و پایین نمیشه. چرا؟ چون حذف کردی این قندهای آشغالو، چون نون سفیدو حذف کردی، چون شیرینیجاتو حذف کردی. این بالا پایین نشدنه باعث میشه چیه؟ گشنت نشه دائم. آقا دلیل اینکه شما دائم گرسنتون هست فقط و فقط قند هست. همین. مورد سوم، اینها کافی نبود برای من، با این رژیم آشنا شدم به نام رژیم فاستینگ. فاستینگ رژیم نیست، بهتره بگم سبک زندگیه که من همچنان ادامهش میدم. گفتم در طی 5 ماه بنده هولوش 50 الی 55 کیلو وزن کم کردم، یعنی وزنم 130 کیلو بود شد 76 7 کیلو. 5 ماه هم از این قضیه میگذره من همچنان 77 کیلو هستم. خب این مهمه دیگه، این تثبیت مهمه که میرسیم به فاستینگ. ببین فاستینگ یک سبک زندگی هستش. شما میتونید از 12 ساعت شروع کنید و به بالا ادامه بدید. حالا یعنی چی از 12 ساعت؟ شما قراره 12 ساعت در روز لب به چیزی نزنید به غیر از چای، نسکافه بدون شیر یا قهوه بهتره بگم، و اگر سیگاری هستید سیگار، که حالا سیگار برای کاهش وزن بد هم نیست چون متابولیسم میبره بالا، ولی اون هم هست کردم بعد براتون توضیح میدم به موقعش. پس شد چای، آب، حتی دمنوش نه، چای، آب و کافی بدون شیر، و طی 12 ساعت دیگر شما میتونید چیزهای دیگری میل کنید. اما خیلی‌ها برای من پست میفرستن دوستان آشنایان فاستینگ اینجوریه، فاستینگ عضله از دست میدی، فاستینگ از بین میری، نابود میشی. بله همه اینها درست هست در فاستینگ، اما زمانی که پروتئین کافی بدن نرسه. حالا رسیدیم به اون حذف قنده، حالا بیایید توجه کنیم به پروتئین. پروتئین بسیار مهم هست در طول زندگی. یعنی من خودم یه حجم زیادی از غذای روزانه‌مو دارم پروتئین مصرف میکنم. بذار از اینجا پیش برم مرحله. اون 12 ساعتی که گفتم رو شروع کنید، ولی 2-3 ساعت قبل از خوابتون باید شروع شه با 2-3 ساعت بعد از خواب. یعنی هر پریود تایمی رو برای این موضوع انتخاب میکنید. مهم اینه که قبل از خواب چند ساعت چیزی نخورید و بعد از که از خواب بلند میشید هم چند ساعت چیزی نخورید. دوباره به بیان خودمونیم. حالا این 12 ساعت میتونه بیشتر شه، بشه 14-16. به نظر من که همه رو تست کردم بهترین 16 است. یعنی من الان 16-8 و بعضی مواقع 14-10 رو به صورت دائم دارم رعایت بکنم. یعنی چی؟ یعنی مثلا اگر ساعت 10 شب من چیزی نمیخورم و ساعت 12-1 میخوابم، تا فردا ساعت 2-3 ظهر چیزی نمیخورم دیگه، کافی، آب، چایی. 2-3 ظهر شروع میکنم به خوردن دوباره تا ساعت 8-9 شب. بعضی مواقع بیشتر هم میشه، 20 ساعت چیزی نمیخورم، 4 ساعت میخورم. این فاستینگ چند تا نکته داره. در 7 روز هفته یک روزش رو باید فست نباشید، به خودتون استراپ بدید. یعنی صبح که بلند شدید یک وعده بخورید، اما پروتئینی، راجع به اون صحبت خواهم کرد. یک روز در هفته باید بیشتر باشه. مثلا اگر شما 12 ساعت در روز فست هستید، باید یک روز در هفته رو بکنید 14 ساعت، 15 ساعت، 16 ساعت تا جایی که میتونید. ببین فاستینگ به معنی گرسنگی کشیدن نیست، یه نوع سبک زندگی هست. حالا پروتئین چه کاری انجام میده؟ مثلا زندگی خودم بگم، من معمولا ساعت 8-9 شب به بعد چیزی نمیخورم تا فرداش ساعت 3-4-2 بعضی موقع 12، بسته به اون اتفاقی که در روز برای من میفته داره. یه روز میری مسافرت، یه روز میری تفریح، یه روز خونه یکی دعوت، میتونی عوض کنی این تایما رو. ولی معمولا این شکلیه. میخوام وعده غذاییمو شروع کنم، با چی شروع میکنم؟ با پروتئین شروع میکنم. ببین شما در بهترین حالت ممکن، یعنی در بدترین حالت ممکن، باید 1 گرم از وزنتون رو در روز پروتئین بخورید. مثلا اگه شما یه آدم 70 کیلویی هستید، باید 70 گرم روزی پروتئین بخورید. برای کسی که ورزش میکنه مثل من که ورزش رو هم شروع کردم، 1.5 تا 2.5 گرم. یعنی من روزانه الان 78 کیلو وزنمه، روزانه یه چیز هلوش 130 تا 170-80 گرم پروتئین دارم مصرف میکنم. اگر شما تو اون تایم محدودی که دارید پروتئین مصرف کنید و تمرکزتون رو بذارید روی مصرف پروتئین، ناخودآگاه نیاز به شمارش کالری ندارید برای روزانه و ناخودآگاه سیر میشید و ناخودآگاه لاغر میشید. بابا به خدا پروتئین باعث لاغری میشه. شما بشین یه ظرف پر تخم مرغ پخته بخور، یه ظرف پر سینه مرغ بخور بدون روغن، ببین چقدرشون میتونی بخوری. 1-2 بعد از اینکه خوردی چه حالی داری. 3 این طولانی مدت سیر بودنه خیلی مهمه. 4
این همه خوردی، حس سیریو داری، ولی به خدا لاغر میشید. چرا؟ چون پروتئین مستقیم میره تو عضله. هر چقدر عضلات بدنت قوی تر باشه متابولیسم میره بالاتر. متابولیسم بره بالاتر چه اتفاقی میفته؟ بدن تبدیل میشه به موتور چربی سوزی. توی خواب هم شما داری چربی میسوزونی. خیلی جالبه ها. بله، خوردن الکارنتین، بعضی از دمنوش ها مثل دارچین، زردچوبه، زنجبیل، اینا خیلی تاثیر داره. اما بهترینش اینه که آقا ورزش کنی، عضله بسازی، مخصوصا بدنسازی. خب عضله که بسازی میتونی بیشتر بخوری در آینده. چی از این بهتر؟ بخوری، پروتئین هم بخوری، لاغر شی. به خدا اگر من الان جلوی من اینقدر پیتزا بذاری بتونم بخورم، نمیتونم، میلم عوض شد. چرا؟ چون حذف قند رو داشتم. حذف قند که داشته باشی دیگه اونجوری گرسنت نمیشه، دیگه ولع نداری، نصف شب بیدارشی گرسنت نمیشه. یه ماه 2 ماه فستینگو داشته باشی تا ابد دیگه شب نمیتونی چیزی بخوری. من تست کردم 2 هفته پیش، نصف شب به استار سر گفتیم این چیز بخوریم، از بیرون گرفتیم. من اینو به خدا اول از که به زور خوردم، دوم از اون با همون حالت نون سفیدشو نخوردم، سوم از اون فرداش تا شب حالم بد بود. بدن عادت میکنه. به خدا این بدن ما خیلی قدرتش زیاده. حالا چه اتفاقی میفته توی این فستینگ؟ بدن بعد از 8 ساعت الی 10 ساعت چیزی نخوردن، مخصوصا قبل از خواب و بعد از خواب، میره تو حالت اتوفاژی. یعنی به جای اینکه از قند خون مصرف کنه، وقتی سطح قند خون پایینه، میره از چربی ها استفاده میکنه. این چربی ها رو، پیوندا رو میشکنه، فرآیند اتوفاژی، تبدیلشون میکنه به ماده‌ای که شما باعث بشه وقتی حالت فستینگ داره، مثلا اوایلی که حذف قند داری، دهنت یه حالت لزجی پیدا میکنه، یه بویی هم میگیره، بوی حالت استونی که خانم‌ها استفاده میکنن. این در واقع بر اثر شکستن سلول‌های چربی به وجود میاد. یعنی شما داری چربی میسوزونی عملاً. حالا در طی این روند خیلی مهمه که به ازای هر 30 کیلو وزنی که داری 1 لیتر آب بخوری. مثلا اگه 90 کیلویی شما روزانه حداقل باید 3 لیتر آب بخوری. یا مثلا اگه بخوام یک سری مکمل بگم، قرص متفورمین خیلی میتونه همراه غذا کمک کنه. اوایلش شاید ضعف و سرگیجه به وجود بیاد، ولی باعث بشه آب بیشتر بخوری، متابولیسم بره بالاتر و میلتون به شیرینی کمتر شه. مکمل ها بسیار مهمن رفقا. ببین وقتی شما میخوای وزن کم کنی، اینجوری نیست من برم وزن کم کنم تموم شد. نه، شما فستینگ رو رعایت میکنی، حذف قند رو انجام میدی، نیاز به بوتاکس و اینا نداری. من نوع سبک زندگیم جوری بود که اون اوایلش نیاز به کاتالیزور داشتم. الان یه مقدار سرم خلوت‌تره که میتونم بیشتر براتون ویدیو بذارم. اگر الان بود این کارو نمیکردم، مستقیم وزن کم میکردم. حذف قند رو که انجام بدی، خب میلت اینا کم میشه ناخودآگاه. فستینگ هم که انجام میدی، بازه خوردن غذات کوتاه‌تر میشه و پروتئینت هم که مصرف میکنی، آب لازم هم که میخوری، باعث میشه کلا سیر بمونی. و مورد بعدی، استفاده از یک سری مکمل ها مثل منیزیم قبل از خواب هم باعث میشه خواب بهتری داشته باشید، چون گرسنه‌تونه دیگه. ببین بعضیا میگن گرسنه نمیتونم بخوابم، چون عادت داره اولش قند خون بالا پایین میشه. به خدا فقط 2 هفته است. یعنی نهایت 10 روز تا 2 هفته است. این 10 روز 2 هفته رو بگذرونید با حذف قند و فستینگ، چنان تغییری در زندگیتون به وجود میاد که میفهمید خیلی راحت زندگی سالم و وزن کم کردن. ببین مغزه وقتی بهش چربی میدی، چون وقتی فستینگی متابولیسم میره بالا، داره بهش چربی میدی به جای قند دیگه، مغزه 10 برابر بهتر کار میکنه. اصلا یه چیز عجیب به خدا معجزه اتفاق میفته. فقط کافیه من گوش بدید. پس همه این کارا رو هم میگفتم، اینا رو که انجام میدی، یک سری مکمل مثل منیزیم برای قبل از خواب هم میل و اشتها به شیرینی رو کم میکنه، هم خواب بهتری خواهید داشت. امگا 3 همراه به غذا بسیار تأثیر داره در از بین رفتن چربی‌های شکمی همزمان با فستینگ و چیزهایی که گفتم. ویتامین دی باید بخورید هفته‌ای. ویتامین B، B12، B کمپلکس، اصلا آمپولش رو برید بزنید برای اینکه بی حالم نشید اوایلش که میخواید وزن کم کنید. پس B، D، کلسیوم، منیزیم، امگا 3 رفقا، زینک برای آقایون رفقا، این رو و خانم ها، اینهایی که دارم میگم و تک تک باید مصرف کنید. ببین چون شاید باورتون نشه، ولی اینها یک اگه برید راجبش بخونید، تحقیق کنید، چت جی پی تی، اینستاگرام، اینترنت، با دکترتون مشورت کنید، متوجه میشید یک اینها در روند
کاهش وزن و لاغری تأثیر داره. یعنی اینجوری نیست که من بیام رژیم بگیرم لاغرشم تموم شه رفت. نه، ما قراره عضله از دست ندیم در زمانی که داریم میایم پایین و فستینگ رو تا آخر عمرمون داریم. ما قراره که سریعتر بیایم پایین، از یه سری از این کاتالیزورها قرصا استفاده کنیم و ما قراره به سلامتیمون آسیب نزنیم. من همه اینها رو انجام دادم الا یه کار. توی دوره‌ای که کاهش وزن داشتم نمیتونستم ورزش کنم و حواسم پروتئینم نبود، فقط میخواستم بیام پایین. اومدم توی 5 ماه 50 خورده کیلو اومدم پایین، ولی به جای رسیدم که دیگه عضله‌ای نداشتم برای حرکت و خیلی بیحال شده بودم. شروع کردم ورزش. الان ساختم، خدا رو شکر عضله دارم کسب میکنم. وزنم همونه، یعنی وزنم 1-2 کیلو جابجا بالا پایین شده همونه، ولی خب درشتر شدم. چرا؟ بخاطر که عضله کسب کردم. عضله که به دست میاری، خب عضله خیلی سبک‌تر از چربی هست، اما به دست آوردنش هم خیلی سخته. اینو بگم انرژیت بیشتر میشه، متابولیسمت بالاتر میره، میتونی نسبت به قبل بیشتر بخوری. بزنید چت جی پی تی کالری دریافتی روزانه من، سنم انقدر، وزنم انقدر، قدم انقدر فعالیت میکنم، چقدر روزانه میتونم کالری دریافت کنم. میتونید طبق کالری روزانه دریافتیتون بعد از اینکه به تثبیت رسیدید ادامه بدید به این مسیر. ولی اون رو هم تست کردم، دارم راجع به بعد تثبیت صحبت میکنم و زمانی که وزنتون اومده پایین. به اون نیازی نیست، زمانی که حواستون به پروتئین روزانه‌تون باشه. ببین مثلا گفتم از 1 گرم تا 2.5 گرم برای کسی که حالا ورزش نمی‌کنه 1 گرم اینا. شما بعد از اینکه به وزن ایدئال خودتون رسیدید با این چیزهایی که گفتم، یعنی با اون چالش حذف قند، با فستینگ، با خوردن آب زیاد و قرص‌ها مکمل هایی که گفتم که هزینه‌ای هم نداره، فکر نکنید مثلا بگید خیلی گرونه، میخواید تثبیت پیدا کنید دیگه، خب قطعا ورزش کمکتون میکنه و به دست آوردن عضله. هر چی بیشتر عضله به دست بیارید زندگی براتون زیباتره و بیشتر میتونید بخورید و راحت‌تر و تو خواب هم میتونید چربی سوزی کنید. بدن رو تبدیل کنید به موتور چربی سوزی به جای چربی سازی. ولی به جایی میرسید که دیگه کالری شماری هم میذارید کنار. پروتئین، آقا روزانه من مثلا 60 کیلو هم، مثلا من 50 کیلو هم، من 40 کیلو هم، روزانه حداقل 50-60 گرم بیام پروتئین بخورم. ناخودآگاه اون پروتئین رو بخوری زندگی عوض شه. قند رو که حذف کردی، نمیدونم آرد سفید و نون و غلات رو حذف کردی، اینا سمه، به خدا سمه. آقا من الان سحر میدونم نون پروتئین درست میکنم با عدس، با جای 2 سرپرک، انواع اقسام. من عاشق شیرینی بودم قبلا، الان دوست دارم ولی نه اون شیرینی‌ها. به خدا اون شیرینی‌های معمولی شیرینی فروشی میخورم حالت تهوع میگیرم بعدش، باورتون نمیشه. یه جوری مزاجتون عوض میشه که خوشحال میشید از این موضوع، فقط با چیزهایی که من میگم. اگر دوست داشتید قطعا توی زمینه آشپزی و چیزهایی که برای خودم درست میکنم، کیکا، برونیا، غذاهای مختلف براتون ولاگ میگیرم، فیلم میگیرم، چه اشکال داره؟ من دوست دارم تو این مسیر همراه باشید، چون به نظرم مثل یه آدم نجات یافته میمونم من که خیلی هام میتونن از این طریق نجات پیدا کنم. من اون موقعی که میخواستم کاهش وزن پیدا کنم فقط دنبال یه راهی بودم که چیکار کنم. چرا دیگه نمیتونم نخورم، همش باید بخورم، چرا همش گشنمه، چرا اینجوریم، چرا همه چیز بده، صبح که بلند میشم چرا انقدر کبدم اوضاعش بده که انگار 10 نفر منو زدن، الان چقدر سرحال بلند میشم. همه اینها. منی که مثلا باهوشی بودم توی مطالعات و اینا، به جای رسیده بودم که دیگه اصلا نمیتونستم مطالعه ای انجام بدم چون تمرکز کافی رو نداشتم. به هر حال میگم من اینجا خودم فقط دارم میبینم و نوتی چیزی نیست. به هر حال همه اینها تأثیر داره. یه مرور با هم بکنیم. من قطعا ویدیوهای دیگه توی این زمینه براتون خواهم ساخت اگر استقبال کنید از این موضوع. پس گفتم دیگه 14 روز حذف قند دکتر بابک جمالیان، من آدرس پیجشون رو میذارم. خیلی چیزا ازشون میتونید یاد بگیرید. رژیم فستینگ که بهترینش به نظر من 16-8 هستش، یعنی 16 ساعت نخوری 8 ساعت بخوری، ولی با اون تفاصیل آب خوردنی که گفتم و خوردن پروتئینی که گفتم، مخصوصا اولین وعده‌ای که میخواید شروع کنید. مثلا اگه صبح ساعت 8 صبح 9 صبح بلند شدید رفتید سر کار، با کافی روزتون رو میگذرید. 1-2 ساعت اول سخته، یادتون باشه. بعد که میگذره دیگه گرسنه‌تون نمیشه، چون قند خون استیبل میشه، بدن داره چربی میسوزونه. ساعت 3-4 اولین چیزی که میخواید بخورید، اگه شروع کنید به خوردن چیزی که قند توشه تموم ها، اصلا انگار فصل نگرفت. نه، باید پروتئین حتما بخورید. بچه‌ها قند میوه که می‌خواستم راجعش صحبت کنم، این قند میوه قند فروکتوز هست، توی بدن تجزیه میشه به قند گلوکوز. زیادش خوب نیست، اندازش خوبه، اونم زمانی که ورزش شروع کردید.
اگر ورزش رو شروع نکردید فقط میخواید کاهش وزن پیدا کنید، آقا میوه رو به کل حذف کنید. میوه رو به کل حذف کنید. برای کسی که میخواد کاهش وزن داشته باشه و هنوز ورزش شروع نکرده، فقط میتونی زغال‌اخته مقداری، هفته یه مقدار، هفته یه دونه سیب سبز سرجم و توت فرنگی بخوری. همین. با خیارم میشه خورد. حتی کیوی هم هفته یه دونه بیشتر نه. حالا بیایم یه چیز دیگه هم بهتون بگم تا فراموش نکردم. ما میایم این دست هر فرد رو در نظر میگیریم برای شروع رژیم همزمان فاستینگ و حذف قند. این خیلی کمک کنه. این جدا از مکملایی که گفتم، آبی که گفتم، پروتئینی که گفتم باید بخورید که راجبش تحقیق کنید، سینه مرغ، پودر پروتئین وی. بچه‌ها پودر پروتئین وی که برای ورزشکارا هست، لزوما برای ورزشکارا نیست. شما میتونید استفاده کنید اگه روزانه نمیتونید حجم زیادی از مرغ بخوری. من مثلا میخورم، من خودم دارم ورزش میکنم میخورم. مارکش خیلی مهمه، حتما برند خوب بخرید. اگر وسعتون نمیرسه کلا نخرید، چون برندهای ارزونتر اصلا ارزش استفاده ندارن به نظر من. یا برند خوب بخرید مثل ماسل تک، مثل مولتی پاور، مثل ویدر و از این قبیلا. برند بعد اصلا نخرید. کراتین، خوردن کراتین که همه قبلا میگفتن ورزشکار کراتین میخوره جوش میزنه فلان، که نه آقا، کراتین اینجوری نیست. خوردن 5 میلی گرم در روزش برای همه میتونه مفید باشه. خانم، آقا، خانم 70 ساله، آقای 80 ساله، برید راجبش تحقیق کنید. اینها چیزهایی که ثابت شده. پس پروتئین وی، کراتین رو میتونید در کنار مکمل‌ها استفاده کنید، ولی پروتئین وی رو ورزش کنید بخورید بهتره. کراتین رو نه میتونید استفاده کنید. کراتین هم مغزتون رو باز میکنه، سیستم بدن شده چربی سوزی، مغز بازتر شده، اون بازترش میکنه، قدرت بهتون میده برای ورزش و خیلی خواص دیگری دارد که در قالب این ویدیو نمی گنجه. پس 14 روز حذف قند، رژیم فاستینگ، آب خوردن کافی. اینو میخواستم بگم، نکته خیلی مهم. گفتم بهتون سعی میکنم همه اینها یادم بمونه که دارم توضیح میدم، چیزی رو فراموش نکنم. اما نکته خیلی مهمتر از اینها اینه. ببینید شما میایید توی هر وعده‌تون زمانی که فست گوشت که حذف قند رو، اول از که وعده 3 وعده خوردن اشتباه ترین کار ممکنه و بدترین چیز توی زندگی انسان ها خوردن صبحانه است. اصلا مخصوصا صبحانه‌ای که ما میخوردیم، چای شیرین و مربا. یعنی چی؟ بعدن صبح بلند شده قند خون تنظیم بهش قند وارد میکنی تا شب گرسنت باشه. دیدی صبحونه اینجوری میخوای تا شب گرسنت باشه؟ دلیلش اینه؟ نه آقا، کره بادوم زمینی بدون شکر. ارده بسیار خاصیت داره. نون گندم کامل، آرد گندم کامل یا سبوسدار، نون سنگک نون خوبیه، گردو، پنیر کم، اینا میتونه کمک کنه. اونم در صبح که بلند شدی. نه، چیزی که گفتم 4-5 ساعت بعد از که بیدار شدی اگه دلتون خواست. رژیم فاستینگ باهاتون کاری میکنه که نیاز نیستش که حتما 3 وعده بخورید. میتونید زندگیتون رو بکنید 1 وعده یا 2 وعده. من 1 وعده‌ای بودم، الان چون ورزش کنم شدم 2 وعده. دیگه بیشتر از اون نمیتونید بخورید و اصلا دلیلی نداره ماها 3 وعده بخوریم. مگه انسان‌های نخستین اولی که وجود داشتن 3 وعده غذا می‌خوردن؟ خیر، اصلا 3 وعده‌ای نبوده. این 3 وعده کجا اومده؟ از یه سری شرکت‌هایی مثل نوتلا و شرکت‌های بیسکویت و چیپس و پفک و کوفت و زهر ما رو، ببخشید اینجوری میگم، که همه این چرخه و این سند باعث میشه من و شما مریض شیم بریم پیش دکتر. این نباشه اون نیست، اون نباشه اون نیست. نه، به خدا اگر این کار رو انجام بدی اصلا مریض نه. ببین من حالا به نظر و چشم و اینا اعتقاد ندارم، بالغ بر 10 ماهه که با زندگی سالم و اینا رو شروع کردم، من 1 سرما نخوردم. بچه‌ها اصلا عجیبه. راجع به حذف سیگار اگه دوست داشتید یه برنامه جدا میسازم، اون خیلی مهمه، باید جدا راجع بهش صحبت کنم. حتما اگه دوست داشتید اینو میخواستم بگم. پس گفتم حذف قند و فاستینگ و خوردن آب و مکملات جدا. حالا توی اون وعده هایی که میگم 3 تا نباید باشه و تو تایمی که آزادیم توی فاستینگ بخوریم، بیام حالا 1 وعده یا 2 وعدمون یه قرارداد بذاریم بین خودمون. هر کس دستش متفاوته دیگه. اینکه قبلا دکتر میگفت انقدر دست و اینا رو ول کن، چیزی که من میگم گوش کن. ببین از اینجایی که انگشت ها، از نقطه خط رویش انگشت ها تا نوک انگشت ها، مقدار کربوهیدراتی که شما حق دارید در هر وعده غذاییتون مصرف کنید هست تا آخر عمر. ببین اگه میخوایم مثلا نون بخورید که آرد سفید رو حذف کنید، میگم نون سبوسدار، این سفید و قند و اینا حذف. دارم راجع به چیزای دیگه صحبت کنم، راجع به میوه صحبت کنم، دارم راجع به غلات سبوسدار صحبت میکنم، آرد گندم کامل صحبت میکنم، ماکارونی جو 2 سر نمیدونم گندم کامل صحبت. اینا انقدر، یعنی ماکارونی کربوهیدرات دیگه، کربوهیدراتای پیچیده مثل ماکارونی، مثل جو 2 سرپرک، اینا انقدر.
پروتئین هر چقدر که تونستید بخورید، مثل مرغ و ماهی و گوشت و اینا تو هر وعده‌تون هر چقدر میتونی بخور پروتئین، مهم نیست. جا داری، ببین جا ندادی دیگه، فاستینگ و حذف غم باعث میشه جای معدت ناخودآگاه کم شه. پس این میشه کربوهیدراتت اینقدر از نقطه رویش تا اینجا. پروتئین هر چقدر خواستی، آب حتما بین غذاتون حتما آب بخورید. آب یخ سعی کنید استفاده نکنید، آب بلند بخورید. آقا بین غذا آب میخوری فلان میشه کبد، نه اون برای اون غذاهای آتشخاله. اتفاقا بین غذاتون آب بخورید، سعی کنید چیزی هم تماشا نکنید، همینجوری غذا میخورید فقط به غذا توجه کنید. مثلا ناخودآگاه میله از بین میره، خیالتون راحت، بین غذا آب بخورید، یواش بخورید. این شد پس توی هر وعده که معمولا یه وعده یا 2 وعده قراره در روز بخورید مقدار کربوهیدرات. میتونید مثلا حذف کنید، نه لزوما نباید کربوهیدرات باشه. اگر بود از اینجای دست تا اینجای دست میشه مقدار شیرینی موجود در یک هفتهتون در کل زندگی. اینا برای قبل ورزش ها، اینا برای کاهش وزن. کاهش وزن وقتی که رسیدی به وزن ثابت، بهتون گفتم چه جوری نگهش داری، استیبلش کنی با اون دورایی که گفتم، همین زندگی سالم و کالری و پروتئین و ورزش. اون استیبل متفاوته، اونجا میتونی بیشتر از این بخوری. برای کاهش وزن اولش دارم میگم این کربوهیدرات هست. از اینجای دستتون تا اینجای دستتون مقدار قندی که در یک هفته مجازید بخورید. مثلا اگه دلم باقلوا میخواد، حتی تو چالش 14 روزه حذف قند که اصلا هیچی به اینا فکرم نمیکنم. خرما اینا بچا قند و خرما مبیز همه حذف، تو 14 روز قراره حذف کنید. خدا این 14 روز رو بگذرونید تمامه. حاضر نیستید 14 روز سختی برید تا آخر زندگی راحت باشید. چرا؟ من باشم رو هستم، تو دیدم نتیجهش. این میشه مقدار قندی که بعد از اون 14 روز میتونید بخورید. حالا خرما اگه خوردید یه دونه یه تیکش پر میشه. حالا یه سری‌ها میگن این سطحش چی؟ این مثلا میگم 2 تا خرما رو بزنم رو هم میشه اینقدر، ولی تو دارین دیگه به خودمون نمیخوام گول بزنیم که این سطح این پرشه دیگه. یه خرما، یه باقلوا دلم خواسته، کیک تولد دوستم رفتم کیک تولد خوردم، اینقدر خوردم، اصلا اینقدر خوردم، اوکی تو یه هفته شیرینی اینقدر تو می‌خواستی بخوری، خوردی دیگه، تا یه هفته نباید بخوری. این مقدار شیرینی که بعد از اون 14 روز توی که یک هفته قراره بخوری تا وضعیت استیبل شه. اگر اینا رو رعایت کنید، خوردن مکمل‌ها، رژیم فاستینگ، خوردن آب، همه اینا رو رعایت کنید، به خدا دیگه نه با خوردن فلان غذا فشارم میندازه، فلان غذا فشارم میبره بالا، نمیدونم این حالمو بد میکنه، الان دلم ترشی میخواد، الانم شیرینی میخواد، اینا همه تموم میشه. میل به ترشیتون بیشتر میشه. بهتون بگم بخاطر کمبود پتاسیم موز بخورید، موز بخورید. موز چی؟ موز کال، موز سبز. تو دوران حذف غم موز سبز بخورید. موزی که سبز مزه خیار میده، ولی میل به ترشی از بین میبره، میل به شیرینیتون قراره منیزیم از بین بره. همه از بین میره. هر سوالی داشتید از من بپرسید در حدی که توانم بوده. آقا اینایی که من دارم میگم نتیجه تجارب شخصی و پزشک 1 2 3 4 5 تا پزشکی که باشون مشورت کردم و تحقیقات خودم در زمینه چت جی پی تی و غیره بوده. این خلاصه این داستان بوده. حالا راجع به اون ترک سیگار و ورزش و نمیدونم دقیق تر فاستینگ و اینا همه اگه بخواید ویدیو میشه ساخت. من تو این برنامه سعی کردم خلاصی که یه چیز هولوش نیم ساعتم شده دارم حرف میزنم براتون، بیام یه توضیح بدم، این کمک رو به شما بکنم. امیدوارم دوست داشته بوده باشید. قطعا نظراتتون یک کایک میخونم، براش ارزش قائلم. یک نظراتتون میشه برنامه‌های آینده ما. حتما اگه نظری بود برای من بنویسید، سوالی چیزی، اگر چیزی رو من جا گذاشتم و هر بخشی که راجع بهش صحبت کردم بسیار کلی‌تر و بهتر میشه راجع بهش صحبت کرد در قالب برنامه‌های جزئی‌تر، کلی‌تر، جزئی‌تر. از کل برسیم به جزء در واقع. این ویدیو خیلی کلی بود. خیلی ممنون میشم نظراتتون بنویسید. این ویدیو رو با هر کسی که تو این زمینه مشکل داره، آقا نمیتونه لاغر شه، حتما به اشتراک بگذارید. من علامه در نیستم، تجربه خودم رو دارم میگم، چیزی که زندگی من رو عوض کرده. خواهش میکنم لایک و سابسکرایب بکنید، ویدیو رو به اشتراک بگذارید. در این کانال داغری، ورزش، تحلیل موسیقی، فیلم و سریال، ولاگ، قیمت‌ها، شرایط زندگی توی ترکیه، شرایط زندگی توی جهان اول، همه رو با هم بررسی می‌کنیم. این میکروفون هم امیدوارم کیفیتش خوب بوده باشه. توی ولاگ بالا میتونید برید ببینید، خریدیمش. خیلی مخلصیم. شب و روزتون بخیر.